شیعه در طول این 1000 و اندی سال فرصت نداشت که عدالت امیرالمومنین رو در جامعه پیاده کنه، چون حکومت نداشت. امروز دیگه این بهانه وجود ندارد، عذری وجود نداره. امروز حکومت اسلامی است، حکومت علوی است، حکومت ولوی است. امروز بایستی ما دنبال عدالت باشیم. عدالت واجبترین و اولاترین خصوصیت برای اداره جامعه است که بایستی دنبال اون باشیم. خب جلو تقوای ما رو عواملی میگیرند، گاهی میترسیم، گاهی تردید میکنیم در مبانی خودمون، گاهی ملاحظه رفاقت ها رو میکنیم، گاهی ملاحظه دشمن رو میکنیم. اینا باید بره کنار، اینا نباید باشه. بایستی بدون ملاحظه بی‌مورد به سمت برنامه عدالت آور، برنامه‌ای که تقوا رو توسعه بدهد، باید حرکت کرد.